دوستای خوبم سلام. امروز میخوام براتون یک کوکوی مرغ خوشمزه درست کنم. درست کردن این کوکو واقعاً آسونه و شما میتونید به راحتی آمادهش کنید. مواد لازم: مرغ، پیاز سرخ کرده، گوجه فرنگی، تخم مرغ، سیب زمینی، نمک و فلفل، زردچوبه. خیلی راحت همه مواد رو با هم مخلوط می‌کنیم. خوب که با هم مخلوط شد توی تاب روغن میریزیم و خوب که داغ شد مواد رو توی تاب پهن میکنیم. من از تابه دو طرفه استفاده کردم و خیلی راحت با برگردوندن تابه اونور کوکو هم کاملا سرخ میشه. اما اگه این تابه رو ندارید هم هیچ اشکالی نداره. کوکوها رو برش بزنید و بعد این ور اون ورش کنید. بعد از اینکه دو طرف کوکو کاملا سرخ شد، آروم برشش میزنیم. کوکوی مرغ خوشمزه شما آماده است. بفرمایید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله پیجم رو فعال کنید.